فشارش پس شد. نمیدونم با چقدر به این دردها طاقت میکرده باشد. بس است، بس است. ما رو کمی تنها گذاره. اکنون به این دشت خاتمه ده. همچون پدر از تو این رو خواهش میکنم اگر یک ذره مرا حرمت کنی و من اطاعت میکنی. بیهوده زحمت نکشه، کودکهایم رو نمیگیره. چرا یاسمن؟ چرا خودت را در عذاب میمانی؟ نشه رو در خاطر دارید پدر. در لحظه های آخرین شما در نزدش بوده، گریه کرده، نکن گفته زاره کرده. اکنون من از شما میپرسم چرا؟ او فرزندی من بود. خواستم زنده ماند، مردنش را نمیخواستم. من همه خواهم زنده مونم، مردنشان را نمیخواهم. چرا این را به من روا نمیبینه؟ صبح بخیر. کنی زودتر و من جای فریده رو گوی. باید صحبت کنیم. آسیا مثل پیشتره نیست. پینار، درد اساسیمان فریده است. اگر دیشب میکشتی حالا این مشکلی رو نداشتیم. ابله، شخص او را نجات دادن میخواهد، نمیفهمی؟ آخر تا دامنی کو رفته است، قریب به درون میدر آمد. وقتی او در اطرافمون بود میتوانستیم یکم کس رو بکشیم. با فکری بنام. خیلی چیکار میکنیم؟ تا معلوم شدنش انتظار میشویم. اگر لازم شود انتظار میشویم. انتظار شاید انتظار. من در این وقت فریده رو نجات میدیم. خدا کنند و جایش را گپ زند. اینش باز کیست؟ متخصص آمد؟ صبح بخیر آقای تیمور. چی میخوای؟ دیتکتور شما ویران شده است. از مرکز خبر دادم، برای تعمیر آمده. بعدش بینه وقتی جا میگیره همه یک دقت. ای چی حاجت است؟ اجازه نده. بعدش ای وای. خیر، من به حجره هم میروم، بعد صحبت میکنیم. بعدش آقای تیمور، در اینجا یک کامیرا است. چی؟ من نگاه نمیکنم. حاضر تو رو با اتاق کاری خانم آسه میبرم، با بهانه تعمیر کامپیوترش رو کاپ. کنی دوستم این کارت به جواب نمیماند. شما رو فهمیدم. لطفاً اتاق خانم آسیا رو کشوید. برای چی؟ این کس متخصص کامپیوتر است. کامپیوترشون را نظارت میکند. مشکلی پیدا شده است. بر زمین مجبور نیستم که به شما حسابات دهم. و فکرم حاجت به مدیر بودنم را معرفی کردن نیست. میدار نه؟ خانم آسیا خودشان فرمان دادند در نبودنشان کشودن اتاق من است.
من دخترش هستم. شما در رو کشید، من جوابش رو میدهم. ببخشید مرا، اما مرا آگاهی دادند. از کارم موندن نمیخواهم. اگر خواهید سرداری به خطری را جلب کنم. ای خدا، گویا شرکت را غارت میکرده باشه. گوش کن، آیا تو میدانی با کی گپ میزنی؟ مرا ببخشید، اما هیچ کار کردن نمیتوانم. ای بس کن از برای خدا. زودتر هر کی را جیغ زدن خواهی جیغ زد. اما دونیسته باش، از اینجا تو رو دفع میکنم. ببخشید، میخواهم کامپیوتر خانم آسیا رو تفتیش کنند. اومده در اتاقشان رو نمیکشید. مرامت، وقت ما خیلی تنگ است. خواهش داریم لطفاً در رو کشوید. ببخشید جناب، من حقوقی کشودن در رو ندارم. اگر خواهید به خانم آسیا زنگ زده اجازه در آمدن رو پرسم. اجل همه اینها رسیده است. تا آخر این ماه مهلت برایتان کاری نمیابه. بیا. جناب روزنامه اتان از حجره آقای کمال شروع میکنیم. ما لازم. من نمیروم. از صبح تبم رو خیره نمیکنم. کامپیوتر شرکت رو تعمیر میکنیم. اگر اجازه دهی او بیند. تشکر. امروز روزنامه نمیخواهم. البته بیند. آخر پیش سل را خوشحال نمیگیرد. حتی با جگم بازی خوب هم جور سازد برای خوشنودی. آخر معلوم است من کارمندی خوبم. بله. همینطور نه؟ برای همین به قهوه نوشی نمیروم. یک جوان تو روزنامه تقسیم میکرد. کجا شد؟ نمیدونم. در یگان حجره بودگیست. روزنامه ها کجاست؟ تقسیم کردم. همش رو. همش رو؟ اینها فرزندان منند. بله. با دستم گرفتن میتوانم. بایستدن ممکن؟ آنها را انتظار شو. آنها هم انتظار میشوند. کمی دیگر صبر کن. تنها صبر کن. نبرید التماس. کودکایم را نبرید. نبرید. نبرید گفتم. نبرید. نبرید آخید. امیر سخت درد میکند.
خانم همشیره خانم همشیره زودتر امیر خوب هستید خانم دکتر امیر سخت درد نکند آرام شو جونکم میگذرد جونکم مادر جان مادر جان بابا چیکار کنی؟ داشتم من نمیدونم بله شیرین بگویم یاسین امینه من در اینجایم یاسین بیایید مادر بیایید دخیه من آمده نمیتوانم یاسین امینه مادر جان ما رو ترک نکنه مادر جان یاسین مادر جان ما رو ترک نکنه مادر جان چی نکن مادر جان ما رو ترک نکنه یاسین امینه خواهرت رو احتیاط کن مگر خانم اوسیا نگفتن که این آدم به شرکت به خانه نزدیک نشود؟ همسرش رو میگفته است. فریده رو پرسیده میروم. چی رو پرسیدن میخواهی؟ با شما زنگ زد؟ کی اومدنشو نگفت؟ او به کسی چیزی نگفته است. اگر خواهد میآید نخواهد نه به دل خانم اوسیا هم زده است. گوش کن احوالم وزین است. از برای خدا با من راستش رو گوی. در کجا بودنی فریده رو میدونی؟ از خانم اوسیا پرس. اصلا رفتنی او به خانم اوسیا معقول نیست، اما شاید اجازه داده باشد. خانم اوسیا در کجاست؟ در شرکت است. به نزدش در اومده توانی پرس. خانم اوسیا مرحمت خوش آمدید. مرحمت. چه حال دارید خانم اوسیا؟ پینار دختری من است. نفهمیدم. دیروز درباره تومور گپ زده بودید. در درونش انگشترین ایهن بود گفتید. بله. دیشب آن انگشترین به دستم افتید. چطور افتاد؟ ایهن آورد. این غیر امکان است. مگر این طور می شود؟ از تولد شدن پینور آن تومور با من بود. چطور او به دست آورده می تواند؟ دخترش داده است. کدام دخترش؟ نمیدونم. من هم همین رو فهمیدن میخواهم. یک دختری هست که ایهن دخترش می حسابد. باز پینور که شما او رو دخترت گفته با من شناس کردید. و خدا خانم اوسیا، شخص شما رو بیند مادر و دختر بودنتون رو زود میفهمد. یعنی مثل سه دو کفان به هم خیلی مانندی دارید. بعد از چندین سال چقدر با یک دیگر مانند شدید. به خدا بعضا من هم با شما بخیلی میکنم. این شبه از کجا برآمد باز خانم اوسیا؟ این طور نکنید. مناسبتتون رو ویران نسازید. میدونید چی؟ همه این گپ ها بیهوده است. من میخواهم حقیقت رو بدانم، آشکارا و روشن. حقیقت؟ همین طور؟ بله.
شما انسان‌های بای همین طور هستید. همیشه زیادترش رو می‌خواهید. مال، ملک، لفظ و قسم با شما بسنده نیستند. باز بیشترش رو می‌خواهید. چطور زود آن روزهای در نزد من زورایی و تولو کردنتون رو فراموش کردید خانم آسیا؟ مگر شما به نزدم نآمده بودید یا اینکه من پینو رو از پیش شما برآوردم؟ گپ زنید. جواب دادن نمیتوانید. همین طور نه خانم آسیا؟ بله من گناهکارم. باید پینو رو گرفته میرفتم. باید میرفتم تا دیگر این زمان رو نمیافتید. اما ایستا نکن گفتم. در اینجا یک مادری زخمی هست گفتم. از کجا میدونستم که کار چنین رنگ میگیرد؟ از کجا میدونستم که شما از پس 3-4 تنگه میروید؟ این با پول چه علاقه دارد؟ دارد 3-4-5 گفته مصرفهایتون زیاد شدن دخیر. برای دخترتون، دامادتون و نبیره‌تون باید دهان سیف را گشایید. این باشد با شما مشکل شد. چی مشکل می شده است؟ برای فرزندم پول صرف کردم. همین است مشکلی؟ همین است. اگر مادر باشد هیچ چیزی نیست. اما شما مادر بودن را از کجا میدونید خانم آسیا؟ مادر بودن تنها آن کودک را تولد کردن نیست. وقتی کلان کردنش چنان عذابی میکشید. اما برای او این مشکل نمی نماید. این دختری من از گفتن نمی پرسد. من هیچ گاه نگفتم که عجبا پینار فرزندی من است. اما آنهایی که مثل شما بعد مادر می شوند همین طور هم خود و هم فرزندشون رو شرمنده می کنم. من به این سخنها سزاوار نیستم. من هم سزاوار نبودم خانم آسیا. پینار هم سزاوار نبود. حاضر به دخترم زنگ میزنم چیزهایش رو جمع کرده به خونه شوهرش برگردد. آش بی نمک و سری بی بلایم گفتند. زنگ نمیزنید. اکنون بس از خانم آسیا. دیگر پینار رو نمیبینید. اکنون دختری با نام پینار ندارید. برای این دیر شد خانم جانم. اکنون در حقیقت راهی گریز نیست. اگر با اون کنج دنیا روید هم من شما رو میابم. یافته این حقیقت رو میفهمم. اگر شما حق باشد با پایتان افتیده راضیم تا آخری عمر غلامتان شوم. اما اگر من حق باشم لبای. پینور کمی پیشتر خانم آسیا اومده بود. چی؟ چرا اومده بود؟ چنان جنجال کردیم که نپرس. و همش رو فهمیده است. پینور دختری من نیست گفته یک روی میکنه. جنجال نکرده او رو آرام میکردی. احمقی نکن. اگر پس میفرمادم من رو زیر پا میکرد. من باشم مثل روغن زیتون بالای آب برآمدم. کاری خوب کردی. با من گوش کن. باید به این زن حتما یگان دلیل نشان دهیم. این طور نمی شود. یعنی این کار با وعده و گپ نمی شود. مثلا دینکا این بسنده است؟ چی؟ با من نگر. دهانت رو بند. اگر این رو طلب کند بهترش خودت رو کش. تو خواطر نشو جانم. دخترت با عقل است. همش رو حل کردم. اگر دلیل خواهد همین که اومد با او دلیل رو میدهم. تو حاضر برای خرید کردن با بازارم. آسیا پرداخت میکند. با من نگر. پینور مگر تو عقلت رو خورده ای؟ تو از پسی کارت شم. یگان چیز رو میدونم که میگویم. تو بازدید. اوی اگر این رود میمورد با آقای تیمور خبر دهیم. کارت چی؟ تو با او کی میشوی آخیر؟ مراد مردن گیرد. به این امنیتی او را کشتن داریم.
گیر دخترم. خوب هستی دخترم؟ پدر پدر دخترم. پدر چنان انتظار بودم. برای شنیدن این کلمه چنان انتظار بودم. پس چرا مرا ترک کردید؟ چرا ترک کردید؟ من به شما چه ضرر میرساندم؟ من نزد تو گناهکارم، اما وعده میدیم از همین جا نجات یابی دیگر تو را اصلا ترک نمی کنم. یک لحظه هم جدا نمی شوم. نمی آیم پدر، نمی آیم. باید بیایی دخترم، چون که تو را نفری دیگری هم انتظار است. مادرم. بیا فریده، کنی دخترم، یک غیرتی دیگر. بین مادرت تو را انتظار است، من تو را انتظارم. دیگر ما را پزما نکن. بیا دخترم. پدر. کنی دخترم، یک غیرتی دیگر، یک غیرتی دیگر. پدر. از اینجا رهایی میابم. از اینجا رها میابم. رها میابم. رها میابم. رها میابم. آخر همه جا را دیدم. در بین نباشد. ای نمیدانم خورسم شوم یا سیخ شوم. آن دست کجا شد؟ کامپیوتر کامل را تفتیش کردی؟ بله جناب. نه وراسونا قید چیزی نیست. این طور باشد و کیست؟ تو را با صحبت نکنیم. بله جناب. با فکرم حجت به آگاه کردنم نیست. دهانت را محکم کن. خواطر نشوید. تمامی پیامک را نیست کرده است. خواطر نشد. حقت را میکنی. در درون کسی هست. خیلی ترسانچک شده ای. حتی عصایت هم میترسی. آخر در پیش جنایت است. مگر آدم کشتن را آسان فکر میکنی؟ خیر تو براحتی در جای نشستت پولها را حساب میکنی. او کی باشه؟ کی؟ همین کیابم در حال فریده را از بین میبردارم. با من نگر. تو رو با جای بخواه برده ای آخر بازو رو نیابند. در یک جای پنهان کردم کی؟ در کجا؟ کنی گفزن؟ در زمین های کشاورزی آسیا در دهه. آنجا آدم نمیکرد. چندین گکتر زمین های بکار خوابیده هستند. آنجا اگر آدم را کشند هم کسی نمیفهمد. او رو نباید با آنجا میبردید. اگر او را یکان دهقان بیند چی؟ نه، در آنجا یک خانه ویرانه هست. تیمور، از تو یک چیز را پرسیدنیم. پرس. این کار را با یشیل نگفته ای آخر؟ تو دیوانه ای؟ مگر به او گفته میتوانم؟ تو کامل آسیا میگویی اما من از یشیل شبه میکنم. نه آخر او این کارها را نمیفهمد.
تو همین طور فکر کن. من باشم نغز میدونم که حسد همه کار رو میکند. همین طور؟ بله. اما اومدن. نه حالا اومدن. ولی خانم پینار همینجا راحت کرده گردد. روزهای به شمارش مانده است. یگان کس هست. یگان کس هست. یگان کس هست. یگان کس منو میشنود. چی میخوایی؟ به حاجت خونه رفتن میخواهم. در کجاست؟ در حجت خونه. مالش من در مغازه میروم. باز خواب نبرد. برو نظارت کن. مالش زود باشه. حاضر می آیم. کنشین. اینطور.
یانو در اومدن شما با شرکت من برادر من جنجال کردن نمیخواهم همسرم رو میکنم مجبور نکنید که پلیس رو جه کنم التماس را بدید خانم اوسیا در درون است خانم اوسیا سرده اینجا چی میکنی؟ باز چی میخوری؟ فریده رو میکنم همسرت رو از من میپرسی؟ گوش کنید دیشب از خانه برآمده است کودک رو تنها گذاشته رفته است امروز باشد به کار نآمده است من فکر کردم که دیر میآید چه خیلی از شما اجازه نگرفته است؟ نه نگرفته است کاری کردنش رو بینم مرا شرمنده کرد بهترش عصبی نشده کمی فکر کنید باز او از دست شما گریخته نرفته باشد یگون کس هست؟ یگون کس هست؟ خانم آسیا آمدند شما را دیدن میخواهند خوب من هم با او گپ داشتم مرا هم خبردار کن الو مایلش میآیم ای گلاشان نیستی خودش
لبای الو شرف فریده یاریده شرف چی واقع شد؟ اسبتم هستم شرف بینور الو فریده جواب ده پشیمان نشوی ایستا با کجا سامان داری؟ مرده ببخشید شما رو منتظر نبودم. خواستم در بیمارخانه نوبت گیرم. چخیل بیمارخانه چخیل نوبت برای تحلیل دین که دیشب گفته بودید که تنها با همین راه دهانی آدم رو محکم کرده میتوانیم. مرا زیق کردنتون بس نبود. باز مادرم رو هم زیق کرده اید. مادرت رو؟ بله مادرم رو. مرو میرنجونی میفهمی؟ میفهمم، اما ضرری که شما به من داده بوده از این هم کلانتر است. حاضر می رویم؟ رفتیم. برای من یک چای لطفاً. این چی باشد؟ چه حال داری جانم؟ خوبم، تو چی؟ امروز دیر کردی؟ همین طور کمی خرید کردم. تو چی کار کردی؟ هیچ کاری نکردم، چنانه خودت میدانی این طرف و آن طرف. خانم اشیل از شعبه تبلیغات زنگ زدن، شما را انتظارند. ها، باید برای رکلام نمونه ها رو میدیدم. مرا ببخش جانم. هیچ گم نه جانم، برو. وقتی حرکت کردن رسید. ماشینی مرا بیار. ببخشید جناب، اینجا رو ترک کردن نمیتوانم. اینا در کجاست؟ ها؟ جناب در کجاست؟ سایستا محال میکنیم ایستا. من باید زود پینو رو بینم. در کجاست نمیدانم. چرا همسرت نیست مگر؟ هم همسرت و هم شریک جنایتیت. با فریده چیکار کردی؟ گوش کن، خطا میکنی. من با فریده یگان علاقه ندارم. اما فریده چونی نگفت. فریده 2 دقیقه پیش زنگ زد، گپشو تمام نکرده خاموش شد. کلیبه آخرینش پینار بود. من باید زود روم. تمام. گوش کن، در کجا بودنش رو زودتر گپ زد. باشه.
نمیتوانستیم. صفر. در دستمون هیچ چیز نیست. Kalbimden vuran şikar varsın değmesin elim. Rüzgarı ağlatan saçını varsın güneş doğmasın. Üstünde kalsın ahı. Sabah olmasın, ben çekerim günahı. Belki yar aşkının esiriydim. Belki o sevdana serseriydim. Belki yar dermansız bir dertliydim. Sevdim amansız sevdim. Belki yar aşkının esiriydim. Belki o sevdana serseriydim. Belki dermansız bir dertliydim. Sevdim amansız sevdim. تشکر. نمیارزد. روز بخیر. سلام. برای تحلیل ژنک نوبت گرفته بودیم. نامتون چیست؟ پینور چتینکایا. 1 ثانیه. شد. لطفاً آنجا انتظار شوید. تشکر. هم یک راه بوده است. میگویزد انیف این حریف چیزی رو میدوند. او حالا هم از پسم میآید. مرحمت گذارید. با نوبت از شما خون میگیرم. روید خانم وسیع.
غریب با کجا رفت؟ لعنتیه شفا یابید. تشکر. چی شد؟ در بیمارخانه هم راست گفتی. این کاری یشیل بوده است. با تو گفتم که او همش رو میداند. میداند اما نشون نمیدهد. چی کار میکنیم؟ بگذار کمی دیگر بازی کند. وقتی کار فرید فراموش شود مسئله او را هم میبینیم. یعنی خواهشت اجرا میشود. حاضر فرمان میدهم. بگو نیست شود. نوبتی تو درو. مایلش. سردار زنگ میزند. لبای آقای تیمور. مایلش بیا از پس کار میشویم. من را بیارم؟ نه، سردار قرارش را عوض کرده است. بنزین میخواهد. شفا یابید. تشکر. نتیجهش کی معلوم می شود؟ در دوام 1 هفته. در 3-4 روز نمی شود مگر؟ متاسفانه نمی شود. برای شما میگویم تا اینکه شفا براحت خوب کنید. بیایید میرویم. من جزدانم رو فراموش کردم. رفته گیرم. شما رفتن گیرید. من می آیم.
در اینجا چیکار میکنه؟ جزدانم را فراموش کردم. تو چیکار کردی؟ راه در کجاست؟ من یافتم.